میخواستیم حرکت کنه، حرکت خاصی هم نکرد. چیکار داری می‌کنی؟ بازار اصلا تکون دیتا نمیخوره خاصی نیومد. همجوری. با یه تریدر ازدواج میکنی؟ لج و لج بازی پیش بیاد، حالا بیا لیکویدو جمع کن. مادر تو گفت بریم بایی بگیریم و ببین ضرر شد. واسطه تماشای یه فیلمی به نام لیمیتلس، بعد از دیدن این فیلم باعث شد که یه انگیزه شکل بگیر و آره آدم اونو میبینه ذوق میکنه. بله. سلام مجدد به همه عزیزانی که ما رو تماشا میکنید. مرسی که در طول این مدت که چند قسمت پخش شده ما رو دیدید و توجه کردید. به نام خالق بورس شروع بکنیم. آی واندر بورس بلژیکی. بریم ببینیم قسمت سوم قرار چه اتفاقی بیفته، با مهمونامون آشنا بشیم. قبلش یه چیزی بگم. ما قسمت اول اگه دیده باشید اینو نداشتیم، بعد ایشون بودن. بعد من بعدش عذاب وجدان گرفتم چون این موجود زنده است و انگار ما حذفش کردیم و انگار نخواستیمش و دلم گرفته بود. دوست داشتم دوباره در اوپنینگ بیاد اینجا بشینه. حالا حیف که نمیشه نازش کرد و این باشه کنار ما ببینیمش دوباره. امروز ما خبر آمریکا رو داریم. 1 ساعت زودتر معامله خواهیم کرد که در مسابقه توضیح میدم. بریم ببینیم امروز چه اتفاقاتی میفته و قوانینمون چیه. اولین قانون ما اینه 45 دقیقه سشن داو جونز و نزدک رو قراره که معامله بکنیم. پایان این 45 دقیقه معاملات باز در لحظه قراره که بسته بشه. این از نظر تایمینگمون. نمادمون گفتیم داو جونز و نزدک. برای مسابقه هم این سشن و این دوتا رو ما انتخاب کردیم چون که گام بزرگتری دارن، انرژیشون تو سشنشون تخلیه میشه و خیلی قشنگتر میتونست باشه. یعنی ذات بنیادیشون با مسابقه ما همخونی هم داره. یه داستان دیگه، من میخوام یه کاری بکنم، یعنی قوانین رو با هدف این گذاشتیم که شخص بتونه رئال در این مسابقه بیاد بالا. خب یعنی راههایی که ما میتونیم ابیوز بکنه شخص یا دور بزنه یا شانسی بیاد بالا رو تا اونجایی که میتونیم کاهش بدیم، ببندیمش. هرچند که بالاخره در مسابقه، هر مسابقه یکم شانس دخیله دیگه. پس ما اینجا اومدیم برای این که یه کسی یه تریدی رو نگیره باهاش بره و بعد بشینه بقیه رو نگاه کنه، یه قانون دیگه گذاشتیم. حداقل باید 2 تا ترید انجام بدن همه و شخصی که حتی سودش بیشتر باشه اما با یه دونه معامله باشه نمیتونه که برنده بشه. این از این. همه اوردرایی که میگیرن برای اینکه ما بتونیم اشخاص با ریسکشون بازی نکنن، با حجمه بازی نکنن، همه باید با اون رباتی که خودم حالا درستش کرده بودم، کار خاصی هم نمیکنه، فقط اوردر میگیره، حجم محاسبه میکنه، همه باید با اون پندینگ بذارن. ورود لحظه‌ای نداریم چون اونجا یکم شانس هم سر این که من با دست بزنم تا تیک تو سرور بشینم ایجاد میشه. همه باید پندینگ بذارن. با اون ربات ریسک همه رو هم یکسان دادیم 5%. از نظر فنی بچه‌ها محتوای خودم هست، ریسک قرار نیست عدد ثابتی برای همه باشه. اینجا مسابقه است، اینو درک بکنیم. پس ما 5 رو به همه دادیم که کسی نیاد یه حجم عجیب غریبی هی بزنه و باهاش بازی بکنه. یه قسمتی اضافه کردیم به مسابقه که دیدید یا قراره ببینید. نموداری پرینت شده، یک قسمتیش رو قراره با خودکار برای من بکشن که 2 مدل این امتیاز داره که این امتیاز به شکل 2.5% از حساب که $10,000 یعنی $250 روی حسابشون اعمال میشه که با التزام به اون ما ببینیم برنده کیه و سود کی بیشتره. درسته؟ 2 مدل بهش ما امتیاز میدیم. 1 جهت کلی، اگه فقط صعودی درجایی یا نزولی بودنش رو درست تشخیص بده 2.5%. اگر چگونگی حرکتش رو هم درست بتونه برای من رسم بکنه 2.5% مجدد به حسابش اضافه میشه. قوانین مسابقه ما این هاست. سعی کردیم پیچیدش نکنیم. میشد درودان رو آورد توش، میشد پرافیت فاکتور رو آورد توش، میشد چگالی سود رو آورد توش. ما پیچیدش نکردیم، گفتیم هرچی ساده تر باشه بهتره. اگر احیانا در اپیزودی همه منفی باشن برنده کسیه که منفی کمتره و اگر احیانا روزی همه یه دونه ترید داشته باشن اون قانونی که همه باید 2 تا ترید داشته باشن لغو میشه ناخودآگاه. اما قانون اولیه اینه که حداقل باید 2 تا ترید داشته باشن. قوانین مسابقه ما همینه، سعی کردیم زیاد پیچیده‌اش نکنیم. سلام، من اسمم محمده. 1 سال پیش اومدم ایران. 2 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 سال پیش اومدم ایران.
علی فراشیانی. خب اومدیم بریم با آقای فراشیانی قصه‌مون آشنا شیم. خب سلام. اول سلامی دارید بگید. به نام بعد خدا. شروع کنیم. عرض سلام و ادب خدمت شما جناب سعدی و همه مرسی. عزیزانی که قرار مسابقه رو ببینم. بنده علی فراشیانی هستم، متولد 21 اردیبهشت ماه سال 1378. سال کسی روزشو نگفت. آره گفتم باش. دقیق بگم که اوکی تولدت. باشه. با تحصیلات کارشناسی حسابداری و امروز هم در اینجا حضور داریم، در خدمت شما هستم. مرسی. خواهش. کی با بازار آشنا شدی؟ کی والا شروع شد این داستان؟ سال 1400 یکی از رفقای ما لطف کردن بازار مالی رو به ما نشون دادن که اصلا چه خبره، قراره چه کار بکنیم. بعد ایشون شاگرد شما بودن، منم دیگه از همون ابتدا دوره شما رو شرکت کردم و امروز هم در بازار حضور داریم. اون سالی که شروع کردی، بله. چیش برات این کار جذاب بود؟ فارغ از اون داستانی که بگیم خب ترید آزادی زمان داره، آزادی مالی داره، آزادی مکانی داره، اون چیزی که برای من جذاب بود اینه که به مرور که رفتم جلوتر دیدم عملاً دارم با خودم درگیر میشم، یعنی با اون رذیلت‌های اخلاقی که درون خودم وجود داره و به خودتو تو خودشناسی بازار رسیدم. میدیدی. بله، به یه خودشناسی رسیدم که دیدم این علی که تو درون وجود داره با این علی که تو واقعیت هست چقدر با هم دیگه فرق داره. متوجه اون شدم که باید برم سمت خودشناسی، عمیق‌تر بشم تا بتونم تریدر این برتر که بشم. خودتو داری میبینی جذابه. بله. آدم خوششانسی هستی؟ والا من به شانس اعتقاد ندارم، به خاطر اینکه من به این باور دارم که کسی که مسیر درست رو بره، نظم داشته باشه، تلاش باشه، استمرار باشه و تمرکز روی کارش باشه، شانس خودش مجبوره که بیاد سمت من اعتقادی به شانس ندارم. اوکی. من یه چیزم بگم، الان خیلی آروم شدی، خوب بود، خیلی خوشخنده است، خیلی پر زنده انرژیه. الان این دوربین لامصب روشن میشه، مهمونای ما خیلی مظلوم میشن. خودتو ریسک پذیر میدونی یا ریسک گریز؟ بعد محافظه کار یا تهاجمی؟ اوایل که استارت زدیم خب قاعدتا ریسک پذیر بودم، اما به مرور الان که دارم خودم نگاه میکنم ریسک گریز شدم و اون داستانی که برای محافظه کاری دقیقاً همینطوره. یعنی تو معامله مگه من میخوام معامله بکنم، وای میستم، صبر میکنم ستابم اتفاق بیفته، قوانینمو درست اجرا بکنم تا بتونم یه معامله درست بگیرم. با یه تریدر ازدواج میکنی؟ خیر. شریک میشی؟ شریک بله. شریک کاری آره. بله. ازدواج. برگردی به اون موقعی که شروع کردی، چه جمله‌ای به خودت میگی توی یه جمله؟ من اگه برگردم به خودم میگم که از اشتباهاتی که داری درسشو بردار، بذار درونی بشه که دیگه اون اشتباه تکرار نکنی، چون باعث از دست رفتن زمان و انرژی میشه به نظر. اگه از این کریر کاریت، زندگی کاریت، بیشتر تو کار خودمون، بله. یه فیلم میساختن، اسمش چی بود؟ من اسمشو میذارم تلاش بیوقفه. تلاش بیوقف. خب بریم سراغ سیستمت. یکم به ما بگو چجوری قرار معامله بکنی؟ من افتخار اینو داشتم که شاگرد شما باشم در درجه اول. زنده باشید. من اگه بخوام توضیح بدم، ما اون ادله داریم، 3 تا ادله داریم که ضعف، دوری از مرکز ثقل و کراس. یه ذره مفصل میشه. آره نگم نه چون زمان میبره. که اگر بازار تند و تیز بود که عملا ورود ما میشه کندلی و اگر بازار متعادل بود ورود ما سوینگی. این که من گفتم کوتاهش کنیم چون اگه بخوایم توضیح بدیم هم خودش زمان بر میشه، هم باز وسطش ما الان همین ورود کندلی و سوینگی هم که گفتی، خب مخاطب باز نمیدونه چیه. درست. برای این گفتم. بله. حالا هدف این بود. دنبال چه جنس حرکاتی هستیم با این سیستم تو بازار؟ والا سیستم ما همه این جنس حرکات رو شکار میکنه. یعنی در واقع سیستمی نیست که کور باشه چیزی رو نتونه بگیره و عملا من دیدم که سیستم اوکی و همه جنس حرکات ولی بخوام مثال بزنم میشه اصلاحی و ادامه دهنده. چه جوری بازار حرکت بکنه برای تو روز خوبتو میسازه؟ بازار هر جوری حرکت بکنه برای من اوکیه، یعنی یه جوری بگم که بینندگان بهتر درکش بکنن. اگر حجم بخوره بازار اوکیه، هیچ مشکلی من ندارم، ولی خب اگر حجم نخوره، یعنی همون چیزی که تو کار خودمون داریم، گپ بزنه، نبض نداشته باشه، حجم نداشته باشه، یه خورده سخت میشه. اما حجم بخوره ما کارو در میاریم. آره. وین ریت بیشتره یا ریسک بریوار؟ سیستم ما وین ریتش بیشتره به خاطر اینکه قدرت وقتی تو وین ریت هست قاعدتا ضرر متوالی سیستم ما پایین‌تره، ارزنده است که ریسک بیشتری تو معاملاتمون داشته باشیم. بسیار هم عالی. زنده باشیم. قشنگ انگار داره من تبلیغ میکنه. اومدم یه چالشی که مطرح کردیم در مورد WM مارکت بهتون بگم. ما اومدیم چالش گذاشتیم با اطمینان و اعتماد به نفس. اگر شما
کارگزاری رو پیدا کردید که از نظر قدمت، اسپرت، بیمه‌ای که داره، دقت نمودار، تنوع اینسترومنت های قابل معامله و مهمتر از همه قدمت کارگزاری، اگر پیدا کردید که شرایطی بهتر از WM مارکت داشت، بیاید به من بگید. این یه چالشه. میخوایم ببینیم چیزی پیدا میکنید یا نه. خودم در طول این همه سال میدونم که وجود نداره. ما اینجا یه اینم داریم که شما باید زحمت بکشید برای ما بکشید. اینو برای من در این بازه بکشید. چشم. تا ایشون رو میکشن من یه توضیح بدم. ما برای انتخاب مهمان فیلترهای زیادی داریم. من باید ریپورت ببینم، من باید صحبت بکنم یا وبینار میذاریم. اینجوری نیستش که خیلی ها لطف داشتن که خواسته بودن شرکت بکنن تو برنامه. ما یه سری فیلتر داریم. من باید مطمئن بشم کسی که میخواد بیاد اینجا بلده و داره کار میکنه که جدی جلو بریم. خدمت خب شما. کشیدین، ممنون. خب ما اینو میریم الان بیننده ها میبینن درست و غلط شما، ما میریم با هم چک میکنیم. اینو که دیدین حتما برامون کامنت کنید درست کشیدید یا نه، چون تو تحلیل ها و صحبت ها اونایی که شما میکشید هم به درد ما میخوره. خب بریم سراغ مسابقه. حالا بریم نفر بعدی رو آشنا شیم، بعد بریم سراغ اصل کار. خب بریم سراغ شرکت کننده خانوممون تو این قسمت. بفرمایید یه معرفی کنین، چی شد شروع کردید؟ اول از همه چیز سلام عرض میکنم خدمت شما و بینندگان محترمتون. من گلناز حسین پور هستم، 33 سالمه و رشته تحصیلیمم بگم رشته تحصیلیمم مهندسی صنایع بوده و از سال 98 هم شروع کردم کارمو با بورس ایران و بعد از اونم تو اون سعوده آشنا شدین و خوشحال شدین و خیلی و در نهایت یه ذره ناراحت شدیم دیگه به خاطر اون اتفاق که بعدش افتاد. خب طبیعیه. خوبه که آدم اتفاقا وقتی یه اتفاق بد میفته، یعنی کار بد میکنه، ناراحت شه وگرنه توی لوپ میفته. بله دقیقاً. اون موقع که آشنا شدین چیه این کار جذاب بود؟ خب من راستشو بخواید اول شغلم این نبود. کارمند بودم و یه شغل روتینه که حالا هر روز صبح پاشی و بری سر کار و یه سری کارا رو انجام بدی، یه سری کارهای تکراری. ولی بعد از اینکه با این شغل آشنا شدم به نظرم خیلی جذاب بود. اینکه همه چی دست خودته، خودت یه جور کارفرمای خودت حساب میشی و من به غیر از این از کودکی من خیلی عاشق کلا کار تجارت و بازرگان و اینجور چیزا بودم و به نظرم خیلی القا می‌کرد که داریم بیزینس. دقیقاً خیلی دوست داشتم این شغل. آدم خوششانسی هستید نه؟ قطعاً بله. همین که الان اینجام نشون میده که آدم خوششانسی. لطف دارید. مرسی. ریسک پذیرید یا ریسک گریز و محافظه‌کار یا تهاجمی؟ خب ببینید اینا همه در واقع صفات نسبی هستش به نظر من و همه آدما این صفاتو دارن تا حدی. آره ببینید من همیشه میگم مثلا چه ریسک پذیر چه ریسک گریز، من میگم ما جفتشو میخوایم. مثلا من میگم مثل آتیش میمونه، ما اگه زیادی ازش دور شیم اصلا گرمایی بهمون نمیرسه، زیادی بهش نزدیک شیم میسوزیم. درست. توی اون طیفی که ما برای این کار نیاز داریم شما کجاشی؟ من اگر بخوام حالا اون درصد بیشتره رو بهتون بگم، فکر میکنم ریسک پذیریم بیشتره. در عین حال چیزی نیست، عوامل پشت صحنه قربونتون برم. خب و در عین حال یه مقدار محافظه کارم. حالا شاید یه ذره در تناقض باشه با هم، ولی ریسک پذیری نه، چون ریسک پذیری میشه روحیه، ولی این داستان تهاجمی یا محافظه کار مربوط به اجراست. بله. بچه‌ها ما هم بلدیم اینا رو کات بدیم تدوینگر دراره. من رئال بودنش رو بیشتر دوست دارم. ما اینجا فیلم سینمایی بازی نمی‌کنیم. دوست دارم صحبتایی که الان مثلا خانم حسین پور میکنه، فکر میکنم همیشه بار اول که این انجام میشه رئال تره، چون ما اینجا فیلم که درست نمی‌کنیم که می‌خوایم آشناشیم تحلیل هایی که در میاد. با یه تریدر ازدواج می‌کنید؟ خب من ازدواج کردم ولی خب شریک میشید؟ دوست داشتم که همسرم به این شغل بیاد و با هم ترید انجام بدیم. اتفاقا بهشونم چند بار گفتم. چرا؟ نمیدونم، احساس کنم یه جو اگه مثلا تو خونه با هم بشیم ترید کنیم یه جو خیلی باحالی میشه. جفتمون با هم عصبانی میشیم، جفتمون خوشحال میشیم
دوست دارم. یعنی دوست دارم که ایشون هم این شغل رو بیان و حداقل قسمتی از شغلشون این باشه. که شاید درک بکنه. بله. برگردید به اون روز اولی که شروع کردید، چه جمله‌ای به خودتون میگین توی جمله؟ روز اول 2 تا جمله میگم. خب بگید. یکی این که کاش زودتر از این شروع کرده بودم و 2 این جمله که وارن بافته. بله. وارن بافت 14 سالش بود و شروع کرده، میگه کاش که زودتر شروع کرده بودم. نمیدونم دقیقا منظورش چیه. بله. من 2 برابر ایشونم ولی بازم این جمله رو میگم. و جمله بعد اینه که ناامید نشو هیچ وقت. امید تو از دست نده و آینده از آن توست. چرا یه جایی ناامید میشی؟ اول خب ترید خودتون دیگه تجربه کردید میدونید دیگه خیلی در واقع شغل سختیه و گنگه، خیلی گیجت میکنه و یه جای واقعا امیدم از بعد یه دست بازار میدادم. سیاه هم داره که دقیقاً. فضای مجازی و اینا میری توش آدم نمیشه. بله. اگه از این زندگی کاریتون یه فیلم میساختن اسمش چی بود؟ اسمشو میذاشتم از سرگیجه تا کامیابی، مثلا یه همچین چیز. خب بریم سراغ سیستمتون. یکم بگید چجوری قرار معامله کنید، تحلیلتون چجوریه؟ ببینید من سیستممو طی این چند سال خودم سعی کردم که حالا تنظیمش کنم و سیستمی نیستش که بخوام بهتون مثلا اسم خاصی بگم. یه جوری هستش که سعی می‌کنم ابتدای هر سشن که حالا می‌خوام معامله رو شروع کنم یه نیم ساعت اول فقط بازار رو رصد می‌کنم و نگاه می‌کنم ببینم کلاً اون روز بازار به چه صورته. و بعد از اون حالا با توجه به اتفاقات و فاندامنتال حالا و اخبار اون روز سعی می‌کنم که معامله رو باز کنم. حالا یه روزایی شارپیه، یه روزایی مثلا حرکت در واقع موجی سوینگیه که این بهترین حالت فکر میکنم و یه سری روزا هم که اصلا بازار رنج تکون نمیخوره، این حرکت خاصی هم نداره. نمی‌خواستم بپرسم چه شکلی باشه برای شما خوبه؟ سیستم شما چه روندی رو چه چیزی رو قراره شکار کنه؟ گفتم من بازار ایدئالم اینه که حرکت موجی سوینگی داشته باشه که وای میسین اون فاندامنتال کارشو بکنه. بله. اون پس حرکتشو میگه. بله. این مثالی برای این دارم میگم، اگه کش باشه کشیدنش و رها کردنش میشه فاندامنتال، این که چگونه از اینجا بعد نوسان خواهد کرد میشه موج بعدش. بله. شما وین ریتتون بیشتر یا ریسپری وار؟ یعنی قدرت سیستمتون رو کدومه؟ بیشتر من ریسپری وار به نظرم بیشتر هستش، درصدش بین 1.5 تا 2.5 هستش و وین ریت هم حدوداً 50% میتونم بگم بهتون. این به این که گفتید ریسک پذیرید میاد. بله. خب اینو برای ما بکشید که ما بریم سراغ شرکت کننده بعدیمون. بله. این خدمت شما. مرسی، بین متشکرم. اون 2 تا خطچین رو بله. بکشید. تا ایشون باید میکشه. دقیق مثل همین بکشم یا اینکه نه کندلی نه، ساده خط بکش. آره. خدمت شما. مرسی، ممنون. مثل این بانک ها خودکارمون هم پس بگیریم. خب بریم سراغ نفر بعدی. امیرحسین مربی. خب با عرض اجازه از من خب سلام مجدد. بریم با امیرحسین قصه‌مون آشنا شیم. الان قبل از این که من بگم خودش شروع کرد، بگو دیگه عجله داری. خب یه تایم تریدمون داره شروع میشه. منم به نوبه خودم یه عرض سلامی گرم میکنم خدمت بینندگان عزیز و محترم، همه دستاندرکارانی که توی این برنامه زحمت کشیدن یه برنامه جذاب تهیه کردن و خود شما هم تشکر میکنم. مرسی. از کجا شروع کردی؟ سنت چقدره؟ واقعیت من 26 سالمه. بحبوحه سال 97 98 با یه ربات ماینینگ گیم شروع شد. بعد یه $10 اسکم شدم توی سایت پانزی و متوجه شدم که این کارو باید خودم انجام بدم. $10 $10 ورشکست شدی دیگه اون بره سنی نداشتم. خب و از همون بره هم شروع کردم، واقعیت نقطه صفر شروع کردم و همینجوری اومدم بالا دیگه طی این سالا. اون موقع که با این کار آشنا شدی یا از اون داستانش اومدی بیرون، چیه این کار برات جذاب بود؟ راستش شنیده بودم که 98% افراد شکست میخورن. آدم کله شقیم دیگه، دوست دارم که کارهای غیر ممکن رو انجام بدم. مثل چینی‌ها حالا که هیچکی نمیتونه من برم بکنم. یه بزرگی آره اینم یه پوینت دیگه، یعنی میگی کار بزرگی بکنم، این انجامش بدم و بتونم توش موفق بشم، خود اینو دوست داری. مرضیه دیگه. نه دور از اون. آدم‌های بسیار موفق کلا مرض دارن، دور از جون تو یه جنونی دارن. اینو جدی میگم، مرز بین جنون و نبوغ باریکه.
خوش شانسی نه یا نه؟ راستش قائل به شانس نیستم، دوست دارم با هر چی که دم دستم باش بازی کنم. اعتقادی نداری. ریسک پذیری یا ریسک گریز، بعد محافظه‌کار یا تهاجمی؟ خب اوایل به قول دوستمون ریسک پذیر بودیم، ولی به مرور که جلو میریم متوجه میشه که این بازار اصلا جای ریسک اضافی نیستش. این اثر دانینگ کروگر دیگه. دقیقاً میگه اثر آدم‌ها. دانینگ کروگره. حالا متاسفانه توی بخش بعدی هم میگم یه درد دلی هم می‌خواستم با بیننده‌های محترم بکنم تا بابت الان دیتاهای غلطی که توی مارکت وجود داره. بگو. یعنی یه تریدر وقتی که وارد این بازار میشه، اولین کاری که میکنه اعتبارات و سرمایه خودش رو از دست میده. بار دوم اعتبار رو از مردم میگیره، اطرافیانش. و وقتی که به برهه سوددهی میرسه دیگه هیچ کس قبولش نداره. این دقیقاً مشکلی که همه تریدرها باهاش مواجهن. و مسئله دوم اینه که اصلا توی مارکت ما افرادی از تخصص‌ها و بیزنس‌های دیگه وارد میشن به خاطر درآمدی که وجود داره. و خب یه گفته‌های موهومی وجود داره، یه سری ایده ها و داستانایی که پشتش هیچ دیتای علمی وجود نداره. و متاسفانه بنده خودم 3-4 سال اول عمرم و سر این دیتا ها، سر این آموزش‌ها تلف کردم. متاسفانه این فقط داستان سرمایه هم تو از نیست. دست دادم. بله. نمیدونم حالا چه کاریه که حتما باید بیایم مدرس ببین هر چیزی تکنیکال که بشیم. خوبه بازار سیاه ایجاد میشه. ما دقیقاً. بازار سیاه تو کنکور داریم، بازار سیاه رو در آموزش مدارس داریم. متاسفانه آره، منم در این خصوص درد دل بزرگی دارم. آره. با یه تریدر ازدواج میکنی؟ سر پوزیشن دوام میشه. لج و لج بازی پیش بیاد، حالا بیا لیکویدو جمع کن. مثلا مادر تو گفت بریم بایی بگیریم و ببین ضرر شد. بیا حالا جمعش کن. برگردی به اون موقعی که شروع کردی، تو یه جمله به خود چی همین جمله میخواستم بگم که بعضی وقتا هم باید کر با بود تریدر هم ازدواج. کور بود. نه جدا نباید هر چیزی رو دید. من خودم به قول حالا گفتیم که اسم نگیم شخصیت اوورتریدی بودم، خیلی سر این موضوع اذیت شدم. یعنی هر چی دم دستم میرسید بررسی میکردم، میخوندم، بک تستش رو میگرفتم. و خب نصف کریر حرفه‌ای من سر این برهه با این آموزش تلف شد. حالا خدا رو شکر سرمایه این آنچنانی آخه از دست ندادم. بدبختی ما اینه که شخص بیچاره چجوری میخواد بفهمه که دقیقاً. البته یه راه داره ها. وقتی این مردم میرن جذب این میشن که طرف با ماشینش عکس میگیره و یه سری مسخره بازی‌ها، به نظر من این بخشش 100% تقصیر خود مردم. به نظر من دقیقاً این شوره باید خود جامعه شروع بشه، وگرنه خب چوبش رو همون مردم میخورن. آره چطور ما هم دیگه. تونستیم تشخیص بدیم، گذرا نبودیم مطلب واسه ما. ولی آره من واقعا میشم سوال چرا مثلا باید جذاب باشه اون همه ویو بخوره طرف بی کارهای مسخره نه تو ماشین دنبال طرف اینا آقا چه ماشین گرونه کارت چیه بیا تو پیجم. برای این مردم به نظرم باید گریست. یکی مدیرای موفقیت، یکی از مدرسای تکنیکاله. این مسئله آره. زیاد دیده میشه توشون. بدبختی رو داره. خدا با اسپانیاشونو که تو ایران این کار رو شروع کردن واقعا لعنت بکنه. یکی از چیزایی که متاسفانه ما تو کشورمون همیشه باش درگیریم بحث اینترنته. طبیعتاً کارگزاری هم که باش کار میکنیم خارج از ایران مشکل داریم. متاسفانه شاهد بودیم در برهه‌های زمان که اینترنت ها رو قطع کردن یا محدود کردن. محدودیت‌های جدیدی هم که مدل‌های جدید بود میذارن. یه اتفاق خوبی که WM مارکت برای ما رقم زده اینه که اومده از 2 سال پیش سرورهای جدید برای ایران ایجاد کرده که اولا فیلتر نمیشن و حسابهای ریل مخصوصا نیازی به فیلتر شکن نداره. دوما حتی با دستکاری‌های DNSی که متاسفانه در ایران ایجادش کردن دیگه همخونی داره و درست انجام میشه و فکر میکنم این برای مایی که کارمون با اینترنته خیلی خیلی مهم و ارزشمنده. اگه از زندگی کاریت یه فیلم میساختن اسمش چی بود؟ دوست داشتم نقطه صفر باشه اسمش. نقطه صفر. خب بریم سراغ سیستمت. یکم بگو برای ما چیکار می‌کنی؟ خب من یه تغییر رشته دادم، از علوم پزشکی رفتم سمت اقتصاد. آره به خاطر علاقه‌ای که داشتم به مارکت و درگیرش شده بودم بیشتر. و خب داده‌های اقتصادی رو بررسی میکنم. خب الیوت کار میکنم خودم شخصا، موجا رو بررسی میکنم بیشتر تا حالا دیدگاه‌های پرایسی. دنبال چه جنس حرکاتی از سیستم تو؟ راستش اکسپندید فلت ها و مثلث ها که حالا نوع پیچیده اصلاح هستن واسم خیلی جذابه، چون حداقل و حد اکثر اون ورود و خروجت واسط مشخصه، میشه ریواردهای خیلی بالاتری ازشون گرفت. خب پس میخواستم بگم وین ریتت بالاست یا ریسک ریواردت؟ سایکولوژیم ضعیفه دیگه، متاسفانه تحمل استاپ ندارم، چون سبکی هم که کار میکنم واسه همه جای جوابی داره. اگر اشتباه کرده باشم یعنی بی‌دقتی از سمت من بود و خیلی اذیت میشم سر این موضوع. پس کمالگرام. به واسطه اون رفتی به سمت، یعنی سیستم طوری چیدی که وین ریتش وین بیشتر ریت هم بشه. بالا باشه.
خب اینو برای ما باید بکشی. ببینیم چی آوردید برامون. بفرم. متشکرم. خب نه این الان تو اون بازه زمانی شد بین دو تا خط. آره بین دو تا خطه فقط. خب یه اوکی، مقدار بعد یه اینورتر. سوال بده جان دلم. بفرمایید. چون این بعدا من با اینا کار دارم. داشت میکشید اینجا شو چی نگاه کردی؟ خب بک چارت رو باید ببینیم دیگه، چون داشتم این بکی موجاشو که تو دل میشمردم. این باید حدس بزنیم، یعنی تو کریپتو هم پیش میاد که عقبه چارت وجود نداره، مجبوری که حدس بزنی، شبیه سازی بکنی که بقیه‌شو بتونی. این که من پرسیدم چون روی اینا تحلیل و صحبت دارم قسمت سوم هر اپیزود. بسیار خب بریم نفر آخرم آشنا بشیم و بریم متشکرم. سراغ اصل کار. مرسی. روزبه گروسی. خب ببینیم که آقای گروسی چجوری شروع کردن، باشون آشنا بشیم. بفرمایید. میخواین سلامی بدین، یه معرفی بکنین. سلام، روزبه گروسی هستم. دوربین شما اینه. اینه. روزبه گروسی هستم، 28 سالمه. از سال 96 تقریبا 5-6 سال پیش وارد بازار شدم به واسطه تماشای یه فیلمی به نام لیمیتلس. بعد از دیدن این فیلم باعث شد که یه انگیزه شکل بگیره و آره آدم اونو میبینه ذوق میکنه. بله. و بلافاصله رفتم تحقیق کردم و که بورس چجوریه، معاملات چجوریه، وارد بازار بورس شدم. در رشته مهندسی مکانیک هم تحصیل کردم. گفتی چند سالته؟ بله 28 سالم. 28 سال. خب به سلامتی. اون موقع که با این کار آشنا شدی، حالا لیمیتلس رو دیدی، چیش برات جذاب بود؟ میدونی یه جوری بود که انگار بازار رو کسی نمیتونه پیش بینی بکنه یا ازش بتونه سود کسب کنه، ولی یه حالت فرا انسانی میتونه ازش معامله کنه و پول در بیاره و یعنی بره این جلو. جذاب بود، یعنی این باعث شد جذب این کار آره شی؟ که مثلا یه چیزی مثل فرادانش باشه که مثلا افراد دیگه بهش دسترسی نداشته باشه، ولی که اگه من باهوش‌ترم میتونم بازدهی بیشتری داشته باشم واسه. بدون اینکه رانت بخواد و ایران امانه اینا رو دیگه نمیخواد. بله. آدم خوششانسی هستی یا نه؟ به طور کلی میتونم بگم خوششانس بودم. ریسک پذیری یا ریسک گریز، محافظه‌کار یا تهاجمی؟ به شدت ریسکوریز و به شدت محافظه‌کار. جالب، شاید از رو حرفه‌ای بودن هم میاد. با یه تریدر ازدواج میکنی؟ بله ازدواج میکنم. شریک چی؟ شریکم میشم. بله. میشی. کلاً اوکی ان تریدر. چون بالاخره اون راهی که ما رفتیم و اون معناهای اون دیدی که ما برای خودمون ساختیم احساس میکنم نزدیک به همه میتونه کارگشا باشه. برگردی به اون موقعی که خود شروع کردی، چه جمله‌ای به خودت میگی؟ یه جمله. نه ترس و ناامید نباش. نه ترس و ناامید نباش. خب همه بعد اگه چی. یه فیلم بسازن از زندگی کاریت اسمش چیه؟ به سوی بی‌نهایت. به اون لیمیتلسه میاد. بله. بریم سراغ سیستمت. یکم بگو. اوایل که وارد بازار شدم هم بیشتر سبکا رو یاد گرفتم و تحلیل میکردم و تا اینکه مثلا با شما آشنا شدم و یک گمگشتگی و سرگشتگی داشتم، نمیتونستم چارچوب کنم، مرتب کنم که چجوری باید اصلا ترید بکنم. تا اینکه با شما آشنا شدم این باعث شد که یک چارچوب خیلی خوبی تو ذهنم شکل بگیره و از این بابت از شما ممنونم. لطف دارید. ممنون. روش تحلیلی من بر اساس همون چیزایی که قدرت بازار و ضعف بازار هست، که کجاها بازار قدرتمندتر میشه، کجاها ضعیف میشه، به اون صورت نگاه هم به این صورت هست. سیستمت دنبال چه جنس حرکاتیه؟ حرکات پرقدرت و کوتاه. یعنی چیزای شارپ ولی کوتاه‌تر. کوتاه‌تر. بله. چه جوری امروز بازار حرکت بکنه روز توه، روز سیستم توه؟ روندهای طولانی تر و روندهای پرقدرت تری بسازه برای من خیلی ایداله. سیستمت وین ریتش بیشتره یا ریسک ریواردش؟ وین ریتش بیشتر هست. به اینکه گفتی ریسک گریز هستی هم خب ناخودآگاه بله. بهتر میشه دیگه، راحت تر میشه. خب این هم لطف میکنی برای ما بکشی. چه دقیق. حالا کندلی هم نمیخواد، خطش هم میکشیدی کافی بود.
خدمت شما. ممنون، مرسی. خیلی خوشحال خب شدم. لطف کردی، ممنون. بدون فوت وقت بریم سر اصل کاری، بریم سر مسابقه. خب سلام، برگشتیم، بریم سراغ اصل کاری. من در طول برنامه نمیتونم چیزی بخورم، نه وقت میکنم غذا بخورم. این یه نسکافه است که میخورم. خب ما امروز خبر داریم. اینو اول بگم، خبر دیوریبل گودز آمریکا رو داریم و پریلایم جی دی پی. از نظر بنیادی الان اونقدر نمیتونن بازار رو بشکونن، اما به نظرم بازار امروز اینجا حجمش شروع میشه، برای همین ما امروز داریم یه ساعت زودتر میگیریم. بریم ببینیم چی جوری میشه. خب بچه‌ها اسکرین رکورداتون رو روشن کردین؟ بله. بله. راحت هم باشید، چیزی هم خواستید وسطش بگین. 6 دقیقه مونده بازار شروع بشه. حالا استرس معامله رو داریم بیشتر. ما قسمت قبلمون هم یه خبر داشتیم، اما تو ساختار گفتیم به خاطر مسابقه تغییرش ندیم. این جلسه با خود بچه‌ها چک کردیم، هر 4 نفر موافق بودن که این کارو بکنیم. یه ساعت زودتر گرفتیم. اینجا پاپ آپ میکنه. عکس خبرش هم امید جان میاره که ببینید امروز چه احوالاتی هست، ببینیم که چی جوری میشه. آقای امیرحسین هم میخواست بره بیرون 5 دقیقه برای تمرکز، من نذاشتم. منفی شد، تقصیر منه. مثبت شد، خودش کرده. باز دوربین روشن شد، ساکت شدی. من بچهای خوبی شدیم. 2 دقیقه دیگه بازار باز میشه، دوستان آماده باشید. کاپیتان صحبت میکنه. کاپیتان صحبت میکنه. کابین کرو چک پلیز. دین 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 دین. این چراغا رو هم روشن خاموش میکنه. مسافرینی که قصد سفر به مقصد نه تا قبل از توقف کامل هواپیما همه بلند میشه. صندلیاتون راحته. عالی. عالی. استاد زیر صندلیامون دستگیره اون چتر بغله. نجات گذاشتین؟ آره هم خواستم بگم یه دستگیره اون بغل بکشین اجکت میشه. تا بازار شروع میشه یه چیزی بگم. به نظرتون آب سرد زودتر یخ میزنه یا آب گرم؟ گرم. گرم. چرا چون اینجوری پرسیدم معلوم بود. آفرین، دقیقاً از مدل پرسیدم. ولی منطقی به نظر نمیاد که آب گرم زودتر یخ بزنه. درسته؟ گرمه، تا سرد بشه کلی طول میکشه. خب پس چرا میگه آب گرم؟ جالبه بدونید که آب گرم زودتر از آب سرد یخ میزنه. اینو چرا گفتم؟ این مصداق بارز همینه که میگم مکانیکی فکر نکنید. 2 تا 4 تا نمیشه. یک طیف نتیجه به ما میده و اینجاست که اگه من بخوام فلسفه و منطق رو در نظر نگیرم جواب مکانیکی باید بدم. بگم آب سرد زودتر یخ میزنه. ولی واقعا این اتفاق نمیفته. برای این داستانه که ساختار کاتالیکی منظور من دقیقاً چی هست، یه فیلم و محتوایی داریم که حالا تامنیلش رو میبینید که خواستید اونجا ببینید، کامل توضیح دادم. این مهمه. چون بارها گفتیم توی کارهایی که به جامعه انسانی ربط داره، مثل علوم سیاسی، مثل علوم اقتصادی، فلسفه و روانشناسی جمعی، ما مکانیکی نباید فکر بکنیم. خب چند ثانیه دیگه شروع میشه. بچه‌ها حداقل 2 تا ترید رو بگیرید. خب شروع شد. بریم ببینیم چیکار میکنید. حداقل 2 تا ترید رو خواهش میکنم بگیرید. حد اکثر هر چه تعداد که دوست دارید بگیرید. معامله رو با دست میتونید ببندید ولی باید حتما با ربات بگیرید. چند دقیقه ابتدایی زیاد بچه‌ها رو اذیت نمی‌کنم، تمرکزشون به هم نریزه. باز یه چیزی رو بگم. ببینید ما برای اینکه افرادی که میان اینجا کلی فیلتر رد میکنن، چون برای من مهمه دیگه. همینجوری یه آدم آماتور بیاد اینجا بشینه، خب برنامه ما معنیش از بین میره. من قبلا هم گفتم، نه که منو میشناسن، من اگه دنبال این بودم که همینجوری یه محتوای درست بکنم که صرف دکور و اینها ویو بخوره، خب خیلی راه ساده تری وجود داشت، نیاز به این هزینه میلیاردی و این کارها نبود.
این رو حتما در نظر بگیرید. من مطمئن میشم که یه کسی داره کار میکنه و حرفه‌ایه، خب یعنی داره ترید میکنه دیگه و از این طریق درآمد داره، بعد تشریف میارن اینجا. آقا یه سوال، یکی از چیزایی که برای ما مهمه میگیم سوداگرا باید رو CFD ها کار کنن چیه؟ اینکه میتونیم روش لورج داشته باشیم دیگه، چون میخوایم سوداگری کنیم، خرید و فروش کنیم. خب ما این لورج رو که داریم، WM مارکت لورج زیاد میده، واقعی هم میده، چون بعضیا هستن لورج رو میدن اما اون استاپ آوت لول شما رو هم میبرن بالا، یعنی عملا انگار الکیه یا مارجیناتون رو زیاد میکنن. خب چون این اتفاق تو WM مارکت نمیفته. حالا میخوام چی بگم؟ لورجتون جدا، WM مارکت 20% هم کردیت میده به شما. یعنی اگه مثلا $10,000 داری، جدای از لورجی که داری، با $12,000 میتونی معامله بکنی. دیگه چی میخوایم؟ از این بهتر. نمیره تو معامله چرا؟ چی شده؟ مت نمیده. ای داده بیداد. کاش میرفتی. استادی محاسبه حجمش اشتباه شد فکر کنم. شد $1. چرا؟ بازش کن. اینش همش درسته؟ ولی خب TP رو میندازه $1. یه بار دیگه روش بزن. رو تنظیمات ربات بزن. اوکی کن. دوباره اینو پاکش کنم. پاکش کن. آخه نه دوباره یه اوردر دیگه بذار پندینگ. بالا الکی بذار. نکشی. بزن برو روش. قبول نمیکنه که. سل بگیم. این مشکلی هم دارم. خب اون چون استاپش پایین تره، استاپش رو بالاتر قیمت فعلی بذار. یه دونه بایم آخه اینجا میگیریم. بابا استاپش بذار. درسته. ولی خب خودت اشتباه گذاشتی، یه هر کاریش ریسک کردی. $50 دیگه. هر چی؟ ریسکمون $50. $500 50 برای من انداخته. اشتباه گرفتی. درست 1000 تا زدی. این یه لحظه. من ریستش میکنم اوردر. معامله گرفتی. خب حسابه دیگه. خب میبندمش دوباره یه دونه. نه دیگه تقصیر خودتونه دیگه. چه فرقی اینم میکنه؟ شانس ما. ما 3 بار ربات رو قبلش گفتیم چک کردیم تنظیماتشو، یکی یه جور دیگه زده، یکی هم عددش رو نه اشتباه زده. مشکل اینه که US 100 من Z24 نبوده. اولش نمیدونستم CFD رو باید بردارم. ولی فرقی هم ربطی داره؟ نکرده. من اون یکی نمادو باز کرده بودم رو اون اینیشیال ستیم. بلنس تو اشتباه زده بودی. روی اون چیزی که پیری که بود اشتباه زده بودم. یعنی یه US 24 Z24 داریم، US 100 Z24. یه دونه هم غیر CFD شو داریم. چه فرقی داره؟ شما حسابتو اونجا میزنی، هر نمادی باش. بذار چک کنم این یکی هم که متوجه اشتباه میشی چی نباشه. میگم؟ آره. خب حالا ما نمیتونیم اینو کاریش بکنیم. مگه در بازار واقعی الان شما معامله رو گرفتی، رباتتو اشتباه زدی، جزئی از کارمونه دیگه. نه اصلا اوکی شد. اوکیه. خب نه چیکار کردی اوکی شد؟ همون عوض کردم دیگه بلنس. خب اون معامله‌ای که داشتی از دست رفت. نه اب نداره، هنوز اتفاق نیفتاده که سر به سر. اوکی. کسی مشکلی نداره من درستش کنم؟ دستمال نیست. خوبی؟
استرس گرفتم و ریزش گرفتم استاد. ببین این که گفتم گیر ندادم ها، چون واقعا باید حواسمون به ابزار کارمون باشه دیگه. مثل میمونه یکی بگه شارژم تمام شد لپتاپم خاموش شد، جزئی از کارمونه دیگه. البته استرس اینجای بچه‌ها رو درک کنید. دوربینا، عوامل، مصاحبه داشتیم، بالاخره من وسطش هی دارم صحبت میکنم، اینا رو درک بکنید. بچه‌ها همه خیلی جدی دنبال $2000 خیلی گشته خیلی حرفه‌ای با تمرکز. میخواستیم حرکت کنه، حرکت خاصی هم نکرد. چیکار داریم؟ بازار اصلا تکون دیتا نمیخوره خاصی نیومد. همجوری عصب کنی واسه شانی. کسی چه میداند؟ نه دیگه پاپ کرد دیگه، درسته؟ دیگه آره دیگه. ثابت شد. استاد من دوباره رفتم تو معامله ولی ربات $2 میداد حد سودو. چرا؟ خب دیگه شماها که دانشجویید که دیگه عمر دارید با این خدا. ربات کار میکنید. خب همه چیزش درسته دیگه. چرا شما؟ مشکل چیه؟ بندنش. اوکی کن اینو ببند. قرار ما یه اوردر دیگه گذاشتیم که درست بود که. خب دوباره اینو ببندم. پندینگ گذاشت یا رفت رو ویتینگ مود؟ این گذاشتم اینجوری. من بذار. الان درست شد. چیکار میکنی؟ راست شد. خدا کاری به کارش ندارم. داره امروز اذیتم میکنه. این لپتاپ بنده خدا همش تو خونه بود، عادت نداره به اینجا. تو این حاشفه اذیتت میکنه نه؟ چون معلومه یه جوری برمیگردی. هی هم میگفت این اذیت میکنه، من بهش میگفتم عادت میکنی. جواب سربالا بهت ندادم و راه حل دیگه ای نداره، واقعا عادت میکنه. حالا باز مال شما وسطش الان بعد این میرید استراحت میکنید. این تا شب رو گوش من هست. تقریبا جدی میگم تا فردا صبح اینجام یه جوریه. صدای معامله میاد. شیطونا دارن معامله باز میکنن. من صداشو قطع نه کنم. صدای اینو میاد میگه دینگ دینگ. ضرره. سودین دیگه، ضرر. همتون تو سودید فقط من ضرر دادم. تو ضرره. چیزی ندادم. آره به چیزی خدا نداد. الان زدم یه دونه. بازار اصلا به درد نمیخورد. تایم هم اصلا نیست اصلا. ستا بدتر مزاقا میبینی همین آقایی که این حرفو میزده نفر اول میشه. یه سر نزدیک زدم. ضرره بابا. احیانا اگه همه هم منفی باشن اون کسی میبره که منفیش کمتره. یعنی میخوام بگم وقتی که منفی میشید مثل ترید عادی فکر نکنید دیگه پس برم به زور یه چیزی بگیرم من که منفیم. ترید انتقامی. من یه دونه گرفتم استاپ بردم. من آدم روکراسی ام. حتی سر ادا در نمیارم. تمرکز من داشت. استاپ بردم. استاد یه به شعر بخونم، بچه‌ها خیلی ساکتن. بخون آره بخون. که فراقم سخت میآید ولی کن صبر میباید. که گر بگریزم از سختی رفیق سوس پیمانم. بابا به به. کلی اصرار میکردم که بچه‌ها حتما بگیرید، اینا باز نگرفته بودن، دقیق سیستمشون رو رعایت کرده بودن که خب این گفتم تو تحلیلاش پوینت بسیار بزرگیه
ولی دیگه اینجا بعد یه ذره بیشتر دارم خواهش میکنم که حداقل دوتا رو بگیرن که برای بیننده این سوء تفاهم ایجاد نشه. کاش نیمه دوم داشت استاد، میرفتیم یه صحبت بین تو نیمه میکردیم کاری نیمه میشد. مربی. من تو ذهنم بود که اگه پاپ آپ نکرد 6 بگیریم، ولی خب پاپ آپ کرد دیگه. همگی موافقین که پاپ آپ کرد؟ خب نه که الان این وقتی اینقدر اولش باز شد. خب من هیچ وقت این تایم ترید نکردم. خب خبر یه سال میشه. دو سال الان میخواستی ترید کنی والا یه جوری حرف میزنه انگار نه مشکل اصلا ماه. سختمه، خیلی سختمه، غیر ممکنه این کار برام. تو بازی ترید برنده میشیم، روی موجهای کریپتو میریم، با بیت کوین قهرمان میشیم، بازار سهام سود رو میگیریم، هر روز یه راهکار تازه داریم، با استراتژی و پیش میریم، فارکس هم مثل یه دنیاست، پولا تو جیبمون پر میشه، رقابت دنیای ترید سخته، اما ما میدونیم که چطور برندشیم، کریپتو کارنسی بیت کوین رو در دست، با قدرت تو این مسابقه